اون قدرت خاورمیانه کن با شما کاری نداره، شما چسبیدی به اون که من میخوام شما رو نابود بکنم. ما میخوایم که فلسطین رو مثلا آزاد بکنیم، اسرائیل از باید محو بشه. اونا که نگفته که ما میخوایم شیعه رو محو بکنیم. درسته؟ پس ای شیعیان بدانید که این مراجع شما اینا خرند. اینا عقل هیچ عقل نداره، هیچ. چندین بار، این اولین بارم نیست، چندین بار، آخر بار اول بود که میگفتن خب بار اول اینا نفهمیدن، حالا بار چهارمه که اسرائیل جنوب لبنان را، شیعیانش را نابود میکنه. در سال 82، بعد اون در سالهای 90، بعد از سال 2006، الان بار چهارم. با خدا این علمای شیعه چی کاری که نکردن با عوام شیعه، این مراجع. بعد اینا میگن که اینا بسیار حکیمه، اینا بسیار سیاست میفهمه، اینا بسیار استراتژی جهانی را از همه بهتر، از امریکا، از شوروی، از روس، از همه بهتر این مراجع ما میفهمن. بله خوب میفهم.